قومای عزیز، مردم عزیز، خورای عزیز، بلدشم یک دانه دنبوره کتی یک دنبوره میخوانم. البته تنها میت 30,000 گی. امید که مردم پسندش قرار یک تشویق دوباره. یک قدر نفر و خدا تشویقت نمیسد همگیش با هم دستان از یک چک چک تشویق هم دست جمعی. داشته باشد تفرد دم زند از می و می خواندن از تو گفترد گفتو با خبر آخر خونه نادان نمیدم غریب و نمیدم کشی افزار نمیدم آقای حکیم